سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. این اولین مونولوگ ما در سال جدیده و منم میخوام از همینجا سال نو رو تبریک و تسلیت عرض کنم. تبریک به شما مردم عزیز ایران و تسلیت به مردم عزیز حوزه علمی قم. نوروز یک بدعت است، قطعاً این مسئله خلاف است و نوروز عید زرتشتی هاست. یعنی الان نوروز بدعت شد؟ حالا کتابای علمی بقیه رو نمیخونی؟ شعرهای فقهی خودتون رو که خوندی دیگه باید بدونی بدعت به رسم و رسومی میگن که تازگی داشته باشه، نه چیزی که 1000 سال قدمتش بیشتر از رسم و رسوم خود شماست. درست بخوای حساب کنی در واقع شما خودتون یه بدعتی بودید که وارد فرهنگ و تاریخ شدید. علف از توی زمین در میاد، برای من که عید نیست. خب فصل بهاره دیگه، علف از زمین در میاد. متاسفانه ما توی تقویم فصلی نداریم که توی اون گوه از فاضلاب در بیاد تا شما هم بتونید با توجه به رژیم غذاییتون یه عید مخصوص خودتون رو داشته باشید، اسمش هم به جای نوروز بذارید گوروز. بنده که علف خار نیستم که بخوام خوشحال بشم. بله خب گونه های شما که همشون علف خار نیستن، اکثرشون خونخوارن. برای اون گاو و خر عید است که باید بهتر بچره. والا نوروز که روز عید خر و گاو و گوسفند نیست، ولی اینجور که پیداست روز عذاب و سوزوندن کون شما آخونداست. اگر کسانی بخوان این نوروز رو فقط ببرن به سابقه ملیگراییش، این همون جشنهای 2500 ساله ننگین شاهنشاهی است. حداقل از همون گاو و خر بیچاره که میگه عید مال اوناست یاد بگیرید که مشغول کاه و یونجه خوردن خودشونن، سرشونم تو عید بقیه فرو نمیکنن. آخه خدایی این با این وجناتی هم که داره اصلا نوروز به دردش نمیخوره. این فقط باید هالووین رو جشن بگیره، لباس و ماسک هم لازم نداره، همینجوری دیفالت روش نصبه. جشنهایی که توش لهو هست، توش لعب هست، توش بدحجابی هست، شرعاً حرام بینه. خب اسمش روشه، جشن. بعد توش لهو نباشه، لعب نباشه، بزن نباشه، بکوب نباشه، رقص نباشه. میخوای پول بدیم محمود هفتیرکش هم بیاد واسمون اول پارتی مدعی کنه. مسئله آتشبازی چهارشنبه آخر ساله، چیزی که هیچ منشأ نداره، تجاوز به حقوق دیگرانه. شما هم که فقط با تجاوز به حقوق مردم مشکل دارید، نه خود مردم. حقوق مردم هم که میدونید با صدای ترقه مورد تجاوز قرار میگیره، ولی از صدای طبل و سنج اصلا لذت میبره و شهر باید به این هیئتی عادت بکنه. 13 فروردین هیچ کس با استفاده از طبیعت مخالف نیست. بله شما مسئولین عزیز و آقازاده هاتون که ماشاءالله همگی عاشق طبیعت هستید. اصلا انقدر طبیعت رو دوست دارید که به جای گوشتخواری و گیاهخواری همه از دم رو آوردید به کوهخواری و جنگلخواری و ساحلخواری. مدیر کل حقوقی سازمان حفاظت محیط زیست از جنگلخواری و ساحلخواری در 5000 متر مربع از اراضی حفاظت شده جنگل‌های حرا در قشم خبر داد. کاش این گروه‌های حامی محیط زیست همونطور که میرن آشغالای توی ساحل و کوه و جنگل رو جمع میکنن، میتونستن برن آشغالای توی وزارتخونه‌ها و سازمان‌های دولتی رو هم جمع کنن بریزن دور. چون اونا آسیبشون به طبیعت از پوست تخمه و بطری نوشابه و سفره یه بار مصرف خیلی بیشتره. اما خرافات در شأن ملت بزرگی مثل ایران نیست.
نه دیگه، نه، بگو هر خرافاتی در شأن ملت بزرگ ایران نیست. مثلا پریدن از روی آتیش کار عاقلانه‌ای نیست، ولی به جاش دیدن عکس روی ماه پژوهش نجومی و علم ستاره شناسی محسوب میشه. بیان سبزی گره بدن یا نام 13 رو نحس بدانند. بله، یکی بره یه گوشه تو طبیعت واسه تفریح و خنده یه 2 تا شاخه سبزی گره بزنه کار زشتی کرده، ولی اگه جلو چش بقیه با قمه بکوبونه تو فرق سر خودش اصلا هیچ ایرادی نداره. ای بابا، خب بگیرید بشینید تو خونه هاتون دیگه. حالا گیریم از خونه زدید بیرون، رفتین تو پارک و از نحسی 13 فرار کردید. چه فایده؟ از نحسی آخوندا کجا میخواین فرار کنید؟ لندن؟ 13 به درتون مبارک. مگه شما روزه نیستین؟ چرا؟ مسافرتیم دیگه، اومدیم دور شدیم دیگه. از لندن دور شدیم؟ نه، از طویلشون دور شدن. چون اینا ایلو طایفه همونایی هن که داخل ایران واسه مبارزه با روزخواری در ملأ عام تیراندازی در ملأ عام میکنن. کاش حداقل میرفتید ژاپن که تلافی این اسکولای نخاله‌ای که اونا میفرستن ایران در بیاد. خانم فاطمه خانم دیگه درسته؟ خب تو ژاپن که ماشاءالله مهد تفکر و علم و پیشرفت و چه تفاوتی شما الان بین ژاپن و ایران میبینید؟ هیچ. اگه یه سری تفاوت جزئی رو در نظر نگیریم، مثل تفاوت مزدا با سایپا، پاناسونیک با سایران، سونی با مؤسسه اوج و اوشین با ستایش، دیگه ژاپن و ایران خیلی فرق چندانی ندارن. یکیشون قطب صنعت تو آسیاست، یکیشون هم قطب گندگوزی تو منطقه. اونجا یاکوزا پدر مردم رو در آورده، اینجا پوفیوزا. به خاطر همون سبک زندگی ماشینی مثلا آدمای زیادی رنج میبرن، خیلی مثلا به ارزش انسانی واقعی کمتر توجه میشه. بعد کدوم آدم احمقی برای فرار از سبک زندگی ماشینی پناه میاره به سبک زندگی آخوندی؟ الهام چرخنده مغزتو گاز گرفته؟ مثلا در ایران من امکانات معنوی بیشتری رو میبینم. به خدا اشتباه کردی اومدی ایران. تو اگه همونجا ژاپن میموندی از این حجم حماقت و چیزشر بافی برق که هیچی، انرژی هسته‌ای تولید میکردن. امکانات معنوی کمبود امکانات مادی رو میتونه جبران کنه، ولی برعکسش مادی نمیتونه اتفاق نمیفته. آره خب مثلا شما لذت قدم زدن زیر بارون شانزلیزه رو میتونی با هیجان خفت شدن تو کوچه پس کوچه‌های امامزاده داوود جایگزین کنی، ولی برعکسش محاله. تو اون سر دنیا بهترین خونه و بهترین ماشین و بهترین امکانات و امنیت و رفاه رو داشته باش. وقتی یکی تو زندگیت نباشه که تو مغازه سطل ماست بزنه تو سره، چه ارزشی داره آخه؟ به این میگن امر به ماست و نهی از سرشیر، که یکی از اون امکانات معنوی منحصر به فردیه که اون فاتی ژاپنی میفرمودن در ایران میشه دید. یعنی همه جای دنیا فراورده های لبنیاتی رو میخرن میخورن، اما اینجا یکی با شیر پای شوهرش رو ماساژ میده، یکی با ماست ارشاد میکنه، یکی با بستنی تحریک میشه. خلاصه دنیاییه واسه خودش. اینجا شاندیز مغازه که با عامل بسیجی برخورد کرد، دیشب ساعت 11 شب اومدن پلمپش کردن. این هم پلمپ مغازش. خب این که دیگه طبیعیه. اون 2 تا مادر و دختر رو که گرفتن، صاحب مغازه هم که بردن، اصلا فردا ممکنه برن اون گاوی که از شیرش اون سطل ماست رو تولید کردن هم دستگیر کنن، ولی محاله با اون گاوی که همین سطل ماست رو زده تو سر مردم کاری بکنن. حجاب رعایت کنید، بفرمایید داخل. من متاسفم، ببخشید. تشریف ببرید بیرون، حجابتون رعایت کنید، من در خدمتتون هستم. ورودتون به باغ مستلزم رعایت حجابه. با کلاه ممنوع. الان حس کردین اگه یکی با کت و شلوار و عینک آفتابی سرشو بکنه تو ما تحت مردم خیلی اثرش بیشتره تا یه لنده هور با یه من ریش و چفیه سرشو بکنه اون تو؟
بخوام ادامه خدمات بهتون بدم روسریتون رو بپوشید. روسریتون رو بپوشید من بهتون خدمات بهتون بدم. روسریتون رو بپوشید خدمات بدم. برای ارائه خدمات باید بپوشید. بله محبت میکنم. نه الان باید بپوشید. محبت میکنم. خب که چی؟ الان یه دقیقه روسریشو میره جلو کارت پروازشو میگیره بعد یه بیلا حواله عمد میکنه میره دیگه. اگه مسئولین کاری نکنن آقای استاندار ما وارد میشیم. این مردم که ما بریم توی رستورانا نگاه کنیم ببین همین الان برای کل شهر رستورانش بازه همه لخت مادرزاد. آقا این یعنی چی؟ لخت مادرزاد نشستن تو رستوران؟ من واقعا نمیدونم این روسری چیه که نپوشیدنش با نپوشیدن مانتو و پیرهن و شلوار و شورت و سوتیه هم برابری میکنه. واقعا شما مرحله بیماری جنسی بودن رو رد کردین دیگه تبدیل شدین به خود آلت جنسی. ادامه روند رفع موانع کسب و کار و تأمین به موقع اعتبار برای اشتغالزایی دستگاه‌ها، تکالیف رئیس جمهور برای تحقق شعار سال. شعار سال؟ کدوم شعار سالو میگی؟ عدس پلو با ماستش یا نه اینوری نه اونوری؟ اون تحققش خیلی کار سختی نیست، ابزارش هم خدا رو شکر نصف مردم دارن. رشد اقتصادی 1400 و 1401 5 خورده‌ای بوده، طبق برخی آمارها 4.4% بوده، ولی متوسطشو بگیم در واقع 4%. خیلی ریاضیت خوبه، ذهنی هم حساب میکنی؟ با ماشین حسابم که بعید بلد باشی کار کنی، حداقل گوشه جیبت چند تا چوب کبریت بذار، اینجور موقعا تو جمع و تفریق نمونی. انواع مختلف توطئه ها کردن برای اینکه این جدایی رو بین مردم دولت نظام بندازن، اما موفق نشدن. ببین این جدایی مردم از نظام اگه مثل جدایی نادر از سیمین پایانش باز باشه ها، سکانس آخرش با یه تیر چراغ برق تموم میشه ها. شرط اظهار نظر این نیست که کسی منو قبول داشته باشه. اون شرطی که اصلا نمیشه گذاشت، چون کی تو رو قبول داره جز زن و بچت و پدر زنت؟ تو خودت هم خودتو قبول نداری. من یه طلبه‌ای هستم، مسئولیت دارم امروز. بنده نه جز اصول دینم نه فروع دینم. شما فروع این هم نیستی. کسی ما رو قبول نداشت، اگه نظری داشته باشه ما بهش میگیم طیب الله، اشکالی نداره. خب پس شما یه صلوات شمار چینی دستت بگیر فعلا، علل حساب یه 80 میلیون طیب الله اشکالی نداره بگو تا ببینیم چی میشه. نه اینکه با قلم زدنهای بیجا، با حرف زدنهای نادرست مردم رو ناامید کرد، دو دل مردم رو خالی کرد، ایجاد یأس کرد. این که هنر نیست. بابا بذار یه 2 دقیقه بگذره از طیب الله گفتنت، بعد داد بزن و خودتو جر بده و دریوری بگو. آقا ایرانی بودن توی خارج اصلا یه چیز خاصیه، یعنی فکر نمی کنم هیچ شهروند ملیت دیگه مثل ایرانی‌ها خاص باشه. نه والا، ما سالهای سال اینجاییم و ایرانی بودن هم مثل کره‌ای بودن، آلمانی بودن، هندی بودن، افغان بودن یا هر ملیتی بودن یه چیز عادی. اون چیزی که خاص یا بهتر بگم تابلوه ارزشی بودنه که از 100 کیلومتری هم قابل تشخیصه. چون 2 تا حالت براتون پیش میاد، یعنی یا میان میگن آقا دمتون گرم پدر آمریکا رو در آوردید خدا قوت کارتون درسته، یا میان از ما میگن آقا چیه پدر ما رو در آوردید چیکار دارید میکنید بابا بیخیال. چقدر خنده مردم که اونجا ایشالا سالمن از خنده بعد از این استندآپ. یعنی از متروی ورشو داشتم خارج میشدم و طبق معمول یه نفر که فهمید ایرانیم داشتیم صحبت میکردیم طرز پخت قرمه سبزی. آقا این لوبیا، حالا من اسم واژه لوبیا به انگلیسی یادم نمیومد، دارم توصیف میکنم، یک حبوبات گرد قرمز کوچکی هستش. تو یک کلمه لوبیا رو نمیدونستی چی میشه، ولی در مورد حبوبات بودن و گرد بودن و رنگ و طعم و بوش این بلبل انگلیسی حرف میزدی، اونم به یه لهستانی که اصلا انگلیسی بلد نیست. بعدش میخواستم برم کوبا. دستگاه‌های ایکس ری هستش که کیف و چمدون و ساک و اینها رو میذارن رد میکنن، خیلی سفت و سخت میگیرن. گذرنامه منو که نگاه کرد گفت ایرانی is good. چمدون منو در آورد داد دستم گفت برو. یعنی چک نکرد. خب اون احتمالاً به خاطر این بوده که قیافت فهمیده تو قطعاً از اونایی هستی که کیف تو با شامپو و صابون یه بار مصرف و تیغ و مسواک و خمیر دندونایی توی اتاق هتل پر کردی. دیگه جا واسه بلند کردن چیز دیگه ای نمونده. یک شهروند اروپایی تو لهستان به من گفت ایران امید ما هست، ببینیم شما چی کار میکنید. ببین این حرفا فقط در یه صورت میتونه راست باشه، اونم این که هر کشور خارجی میری به جای بازدید از اماکن تاریخی و تفریحی بره عیادت خلوچلای تیمارستاناشون.
محو کردن محاسن از صورت در مورد آقایان به جوری که پوست صورت بدون محاسن باشن. این جایز نیست. ببخشید دیگه حاج آقا، من تیغ میغ نمیزنم وقتی میشینم واسه مونولوگ اراجیف شما رو رصد میکنم کل پشم و پیلم میرزه خود به خود. ممکن است به وسیله تراشیدن با تیغ باشه، ممکنه فرض کنید که موزر باشه، ممکنه کرم موبر باشه، ممکنه اپیلاسیون باشه. اینا دیگه تفاوتی نداره. کی اپیلاسیون رو واسه ریش تراشیدن استفاده میکنه آخه؟ حالا شما اگر نظر ظاهری خیلی تفاوتی بین صورتت و کونت نیست، اون بحثش جداست. کسی خودش رو در اختیار آرایشگر قرار میده، دو تا گناهه. هم شما که خودت رو در اختیار گذاشتی، هم صاحب شغل آرایشگاه مردان و پولی که میگیره و کسبی که میکنه دوچار قطعاً اشکال شرعی هست و این لقمه رو میخواد بیاره سر سفره برای خانواده خودش. خب با این جواب قانع کننده‌ای که ایشون داد، فکر کنم نونی که پابلو اسکوبار می‌برده سر سفره زن و بچه‌ش به مراتب حلال‌تر از نون آرایشگریه که ریش مردم رو ستیغ بزنه. من نمیدونم واقعا چرا مد شده مردم دنیا هی میرن سوالاتشون از هوش مصنوعی میپرسن جدیدن، وقتی ما یه همچین کم هوش طبیعی داریم تو کشورمون که آماده پاسخگویی به همه سوالات شرعی و غیر شرعیه. ایتالیا دسترسی به چت GPT را به علت نگرانی از نقض حریم خصوصی مسدود کرد. اول اسمشو برید یاد بگیرید، بعد از خبر مسدود شدنش خرزوق بشید. به نظرم شما مسدودش کنید، چون دانشمندان دانش بنیان جوان ما در مجموعه چیزمیز یه چت GPT طراحی کردن بومی، حرف نداره. با دقت ببینید یاد بگیرید. قربان با پدیده شوم هوش مصنوعی چی کار کنه؟ چی هست؟ والا خودم هم دقیق نمیدونم. یه سایتی جواب میده همه سوالا رو. خب این که مثل همون توضیح المسائل خودمونه، کاری نداره که یکیشو میسازی. جناب هوش مصنوعی، خواهر لطفاً رو سریتو سرت کن. واه، مگه تو هوش مصنوعی نیستی؟ چرا؟ ولی هوشم مصنوعیه، بقیه چیزام طبیعیه. تحریک میشم، صفر و یکم میرزه به هم. لطفاً حجابت رعایت کن. رعایت نکنم چی میشه؟ این دفعه رو رفعت به خرج دادم، ماست دادم تو سرت. دفعه بعد اسید میپاشم. هوش مصنوعی، به هم یه توصیه بکن که به درد آیندم بخوره و بتونم به کمکش انسان موفق و ثروتمندی بشم. یه چند لحظه صبر کن. بذار الان میگم. بهت توصیه میکنم که هر وقت خواستی وارد توالت بشی، اول پای راستو بذاری، بعد پای چپ. همین؟ آره، تو این کاری که گفتم رو بکن، درهای موفقیت دونه دونه به رود باز میشن. حاج آقا براتون نهار آوردم. اما هوش مصنوعی؟ جانم، میتونی کمکم کنی من مشقامو بنویسم؟ آره جانم، سوالتو بپرس. 7 سیب داریم، اگه 2 تاشو بخوریم چند تا سیب دیگه میمونه؟ 7 سیب. سب که الان میگم. 2 تاشو بخوریم. امو من نرم افزارم فعلا ورژن کلاس 6.1. بذار آپدیت که شدم بیا. باشه امو جان؟ باشه. آفرین، اینم جایزه. وطنم ای شکوه پا بر جا. چیز میزا چیز میزا